با سلام. در این قسمت بحث داریم دستور اج فیلت از نوار ابزار فیلتس رو با هم دیگه بررسی کنیم. این دستور درست مشابه دستور اج فیلت در نوار ابزار در محیط پارتیزاین هستش و لازم به ذکره که بیشتر پارامترهای اون هم در محیط پارتیزاین و در کار با حجم ها کاربرد داره و در محیط شیپ دیزاین و کار با سطوح کم کاربردتر هستش. در پنجره اچ فیلت دیفینیشن همونطور که مشاهده میکنید در قسمت آبجکتس تو فیلت باید لبه هایی از سطوحی که میخوایم گرد بشن رو انتخاب کنیم و با انتخاب هر لبه در قسمت ساپورت گزارشی از صفحاتی که اون لبه ها در اون قرار دارن رو میتونید مشاهده کنید. قسمت اکستریمیتیز مانند قبل هستش و همونطور که در دستور شیپ فیلت گفتیم 4 حالت برای انتخاب وجود داره و وضعیت لبه سطوح رو مشخص میکنه که در حالت اسموث حالت نرم هستش، حالت استریت لبه سطوح به صورت مستقیم و هم وصل میشن که معمولا همراه با شکستگی خواهد بود. حالت ماکسیموم از بیشترین مقدار برای ایجاد لبه گرد استفاده میکنه و حالت مینیموم در فصل مشترک بین دو سطح لبه گرد رو ایجاد میکنه. معمولا حالت اسموث مطلوب و مورد نظر ما هستش. در قسمت ریدیوس هم باید شعاع انحنایی که میخوایم ایجاد کنیم رو وارد کنیم که من 5 میلیمتر رو در این قسمت وارد میکنم. در قسمت سلکشن مود 3 حالت برای انتخاب وجود داره. حالت تانجنسی حالتی هستش که در صورت انتخاب یک لبه سایر لبه ها و قسمت هایی که با اون لبه مورد نظر پیوستگی مماسی دارند هم انتخاب میشه. به عنوان مثال من اگر که این لبه را انتخاب کنم، همونطور که میبینید این لبه گرد و این لبه که با اون پیوستگی مماسی داشتن هم در حالت انتخاب قرار گرفتن. اما اگر که این را بر روی حالت مینیمال قرار بدم با تایید این پیغام میبینید که فقط این لبه انتخاب شد و این دو لبه از حالت انتخاب در اومد. حالت مینیمال برای انتخاب لبه هایی مانند این قبیل هستش که فقط شما بخواید یک لبه خاص انتخاب بشه. و حالت بعدی حالت اینترسکشن هستش. این حالت بیشتر در محیط پارتیزاین و در برای کار بر روی سالیت ها کاربرد داره و در محیط شیپ کمتر کاربرد داره. به این صورت عمل میکنه که در صورتی که حجمی که شما دارید از چند جزء تشکیل شده باشه با انتخاب هر یک از این اجزا میتونید تمام لبه های اون جزء را که با اجزای دیگه تداخل داره گرد کنید و در این حالت نیازی به انتخاب لبه ها نیستش. ما در این محیط معمولا از حالت مینیمال یا تانجنسی استفاده میکنیم. گزینه کونیک پارامتر که میبینید به طور پیش‌فرض خاموش هستش و اگر که اون رو فعال کنیم میبینید که مقدار پیش‌فرض اون نیم هستش که در این حالت لبه های گرد شده با شعاع یک نواخت گرد میشن و معمولا این حالت مد نظر ما هستش. اما در صورت فعال بودن اون میتونیم مقدارش رو مقداری بیشتر از 0 و مقداری کمتر از 1 قرار بدیم و در نتیجه لبه ها به صورت دایره‌ای گرد نمیشن بلکه به صورت یکی از مقاطع مخروطی گرد میشن. مثلا اگر که در حالت نیم ببینید که لبه ها به این شکل گرد میشن، اگر که من این را بر روی مقدار 9 قرار بدم میتونید ببینید که لبه ها تقریبا به حالت حضلولیوار گرد شدن. اما معمولا حالت نیم و با مقطع دایره‌ای شکل مطلوب ما هستش. گزینه تیریم ساپورت مانند حالت شیپ پیلت و مانند قبل هستش و باعث میشه که اضافی سطوح حذف بشن و همونطور که در اونجا گفتیم اگر که مایل باشید که این حالت را بتونید تغییر بدید باید که
دستور H فیلتتون رو در یک جیومتریکال ست انجام بدید تا این گزینه قابل تغییر باشه. اما همونطور که می‌بینید با یک بار تایید اون الان دیگه نمیتونم اون رو فعال یا غیر فعال کنم. و اما برای توضیح گزینه تریم ریبونز به این مثال توجه کنید. در این حالت میبینید که فاصله بین دو استوانه‌ای که ما داریم، دو شیپ استوانه شکل 10 میلیمتر هستش. اگر که من بخوام با استفاده از دستور H فیلت لبه های پایینی اونها رو گرد کنم، برای شعاع‌های 5 میلیمتر و کمتر از اون مشکلی نخواهد بود. اما در صورتی که شعاعی بیشتر از 5 میلیمتر اینجا وارد کنم، با زدن کلید پریویو میتونید ببینید که فیلت های من داخل هم دیگه تداخل میکنن. برای رفع این تداخل میتونیم گزینه تریم ریبونز رو فعال کنیم و با زدن کلید اوکی میبینید که این فیلت انجام میشه و تداخل ها به صورت اتوماتیک غیر فعال بشن. اما در صورتی که مایل باشیم که تداخلی وجود نیاد و پیغام خطا ظاهر بشه، بهتره که این پیغام غیر فعال باشه تا ما را آگاه کنه از تداخل هایی که پیش. اما برای توضیح ادامه پارامترها به این مثال توجه کنید. در اینجا ارتفاع سطح استوانه شکل من 5 میلیمتر هستش و در صورتی که من بخوام این لبه پایین رو فیلت کنم و گرد کنم، برای شعاع‌های کمتر از 5 میلیمتر مشکلی پیش نخواهد اومد. اما برای مثال اگر که بخوام اونا به میزان 7 میلیمتر گرد کنم، با زدن کلید پریویو میتونید ببینید که با این پیغام خطا مواجه میشم و فیلت قابل انجام شدن نیستش. برای این منظور میتونیم بر روی کلید مور کلیک کنیم و در قسمت H to keep محدودیتی برای فیلتمون تعیین کنیم که من این لبه بالایی را انتخاب میکنم. حالا با زدن کلید اوکی میتونید ببینید که در حقیقت مرکز شعاع فیلت جابجا شده و فیلت اعمال میشه و در حقیقت ما فیلتمون را به این لبه بالایی محدود کردیم. و برای فهم بیشتر این موضوع یک مثال دیگه ای من آماده کردم. در این مثال میتونید ببینید که ارتفاعهای این استوانه برش خورده متفاوت هستش. حالا اگر که اون را قسمت پایین را بخوام با یک شعاع ثابت فیلت کنم، باز هم میبینید که با این پیغام خطا مواجه میشم. حالا باز میام و فیلتم را با استفاده از H to keep به این قسمت لبه بالایی محدود میکنم. حالا با زدن کلید اوکی میبینید که فیلتم به راحتی قابل اجرا هستش و در حقیقت مرکز فیلت با توجه به فرم قرارگیری این لبه جابجا شده و فیلت قابل اجرا شده. اما حالت بعدی رو با این مثال توضیح میدم. در قسمت مور اینجا گزینه لیمیتینگ element رو داریم که برای این کاربرد داره که در صورتی که بخوایم محدوده خاصی از یک لبه گرد بشه، میتونیم در این قسمت با انتخاب یک یا چند موضوعی محدودیت رو اعمال کنیم و موضوعات محدود کننده میتونن پلین، فیس، سرفیس و یا حتی نقطه باشن. منتها موقعیت قرارگیری اونها باید به گونه‌ای باشه که بتونه مسیر فیلت رو قطع کنه. مثلا من اینجا در قسمت Object to Fillet این لبه رو انتخاب میکنم و همونطور که میبینید با زدن کلید پریویو کل این مسیر فیلت میشه. اما میتونم در قسمت Limiting Element این صفحه تخت بی نهایت رو انتخاب کنم و میبینید که یک فلش نارنجی رنگ ظاهر میشه. با زدن کلید پریویو میبینید که فقط این قسمت فیلت میشه و در حقیقت ما با گذاشتن این صفحه یک محدودیت اعمال کردیم. اما من قبلا این صفحه از این سطح رو جدا کردم
و میخوام حالا اون را به عنوان لیمیتینگ الیمنت در اینجا معرفی کنم. همونطور که میبینید فلش نارنجی رنگ هم ظاهر شد، اما در حقیقت اثری بر فیلت انجام شده ما نداره و فقط این صفحه هستش که اثر بر روی فیلت داره و محدودیت اعمال میکنه. دلیلش این هستش که این صفحه مسیر فیلت رو قطع نکرده و عملا تأثیری بر روی فیلت ما نداره. قسمت بلند کورنر برای مواقعی هستش که چند تا فیلت در یک نقطه با هم دیگه برخورد میکنن و نمیشه فیلت مناسبی ایجاد کرد. میتونیم از این پارامتر استفاده کنیم. البته باز هم تاکید میکنم که این پارامتر هم بیشتر در محیط پارت دیزاین و برای کار بر روی سالیت ها کاربرد داره، اما در صورتی که فیلت های ما چند تا فیلت در یک نقطه به هم برسن، برای رفع مشکل میتونیم بر روی این پنجره راست کلیک کنیم و یکی از این دو گزینه رو انتخاب کنیم. با انتخاب گزینه Create by Edge گوشه های موجود پیدا میشن و در این لیست نشون داده میشن و با انتخاب گزینه Create by Vertex لازم هستش که محل تداخل چند لبه رو انتخاب کنیم، لبه‌هایی که چند تا فیلت به هم دیگه رسیدن. بعد از اون با دادن کلیک پریویو میبینیم که اگر که باز هم فیلت ها با هم دیگه تداخل دارن، میتونیم با افزایش مقدار ست بک دیستنس در این فیلد به نرم افزار فضای بیشتری بدیم تا بتونه فیلت ها رو برطرف کنه و در حقیقت فیلت مناسبی در اینجا ایجاد کنه. ممنون از توجهتون.